دوستان و همراهان گرامی، درود خدمت همه شما. امیدوارم که حالتون بسیار عالی باشه. بچه های عزیز، در ادامه کارمون یونیت 7 پارت C هستیم از کتاب American English فایل 2 ویرایش سوم و عنوان درسمون رو دارید میبینید Could you pass the test؟ و میبینید که در قسمت گرامر این فعل ها رو قرار هست کار بکنیم. have to، don't have to، must not و can't. و در قسمت vocabulary adjectives plus prepositions اینها رو کار خواهیم کرد و در قسمت pronunciation stress on prepositions رو کار خواهیم کرد. بریم سراغ part 1 speaking. گفته که talk in small groups. من طبق روالمون بچه ها کوئسچن ها رو میخونم و دیگه کار ضبط اینها بر عهده خودتون خواهد بود. اولین سوال این هستش که و اینکه سوال ها با have you ever هست بچه ها. Have you ever spoken to a tourist in English? When and why؟ میگه شما تا حالا با یک توریست به انگلیسی صحبت کردید، کی بوده و چرا؟ سوال بعدی میگه که Have you ever needed to speak in English on the phone? Who to? And what about? میگه تا حالا نیاز داشتید که تلفنی به انگلیسی صحبت کنید با چه کسی و در مورد چه چیزی؟ Number 3 Have you ever sent an email in English? میگه تا حالا ایمیل به انگلیسی فرستادید. Who to? به چه کسی؟ What was it about? در مورد چی بوده؟ بعدی Have you ever seen a movie or a video clip in English؟ میگه تا الان یک فیلم یا یک کلیپ رو به انگلیسی دیدید. Which چی بوده و how much did you understand و چقدرش رو میگه فهمیدین. question بعدی میگه Have you ever read a book or a magazine in English? Which one؟ میگه تا حالا کتاب یا مجله به انگلیسی خوندید؟ چی بوده؟ و سوال بعدی Have you ever asked for directions in English in a foreign city? Where؟ میگه تا الان برای یک مسیر در یک شهر خارجی، در یک شهر دیگه به انگلیسی صحبت کردید، کجا بوده؟ و Have you ever used an app or a website to improve your English؟ میگه تا الان از یک اپلیکیشن یا یک وبسایتی استفاده کردید که بهتر کنه انگلیسیتون رو. Which one؟ چی بوده اون اپلیکیشن؟ این از این. بریم سراغ پارت 2 بچه ریدینگ داریم. پارت A میگه Are people، بذارید من اینو صفحه رو بزرگ کنم. خب Are people from your country good at learning languages؟ میگه مردم کشور شما در یادگیری زبانها خوب هستن. Why or why not؟ خب این هم یه اسپیکینگ کوتاه میتونید توضیح بدید. و قسمت بعدی پارت A میگه Do you think Americans are good at learning your language؟ میگه فکر میکنید که آمریکایی ها در یادگیری زبان شما خوب هستند؟ حالا نظر شما چیه؟ خب این از این. بچه ما قرار هست یه ریدینگ رو بخونیم در مورد یادگیری زبان اسپانیش هست توسط یک آقای جورنالیست به نام مکس. این ریدینگ رو ما باید چیکار کنیم بچه؟ در پارت B گفته که قبلش البته باید تاپیک سنتنسی که اینجا گفته رو توضیح بدم. تاپیک سنتنس بچه یعنی اون جمله چی بگیم، مثلا واقعا معادل پرژن بچه به ذهنم نمیرسه. تاپیک سنتنس معمولا بچه ابتدای یک پاراگراف میاد و در واقع به نوعی میتونیم بگیم که در اکثر موارد اون پاراگراف اول تاپیک سنتنس نامیده میشه، چون که داره کلیت پاراگراف رو توی یک جمله توضیح میده. حالا من این چیزی هم که اینجا نوشته رو میخونم. البته اینو بگم بچه، گفتم که در اکثر موارد جاهایی هست که مثلا تاپیک سنتنس ممکنه آخر جمله بیاد، ولی به صورت نرمالش اینه که تاپیک سنتنس همون جمله‌ای هست که در ابتدای پاراگراف هست و کلیت پاراگراف رو به نوعی داره بیان میکنه. خب حالا این توضیح کتاب رو هم میخونم. Topic sentences paragraphs usually begin with a topic sentence. میگه پاراگراف ها معمولا با یه topic sentence شروع میشن. This tells you what the paragraph is about. میگه این به شما میگه که اون پاراگراف در مورد چیه. حالا در قسمت B بچه ما 6 تا topic sentence داریم و ما باید این topic sentence ها رو بیاریم بذاریم توی این ریدینگ. در واقع میبینید 6 تا پاراگراف داریم و در ابتدای هر پاراگراف
یک اسکوئر به ما داده که در واقع بایستی اونجا حرف مربوط به اون تاپیک سنتنس رو بذاریم. حالا اول بچه‌ها یک نگاهی به تاپیک سنتنس ها بکنید. من چند لحظه سکوت میکنم، شما تاپیک سنتنس ها رو یک نگاهی بندازید، بعدش میریم با هم دیگه ریدینگ رو کار میکنیم. خب این از این. و اما پارت سی رو هم ما همینطور که میخونیم حواسمون به پرسش های پارت سی هم باشه. از میخوام پرسش های پارت سی رو هم بچه یه نگاه بندازین. اوکی. خب بریم سراغ ریدینگمون. یه جوری نشون بدم. خب این آقای مکس پورفاور. عنوان پاراگراف که نه آرتیکلمون. Are Americans really so bad at learning languages؟ میگه آیا واقعا آمریکایی ها در یادگیری زبانهای دیگه بد هستند؟ بریم اولین پاراگراف که البته خودش تاپیک رو گفته. خب پس من اول تاپیک رو میخونم. Americans are famous for being bad at learning languages. خب میگه آمریکایی‌ها مشهورن که در یادگیری زبانهای دیگه بد هستن. حالا ادامه پاراگراف. That's been true for a long time. میگه این برای یه مدت طولانی true بوده، درست بوده. In any city around the world, you can hear American tourists asking for the restaurant menu in English. میگه در هر شهری که در جهان شما آمریکایی ها رو میشنوید، توریست های آمریکایی رو خواهید شنید که میشنوید که در واقع منوی رستوران رو میخوان. چقدر ترجمه سخت شد بچه. اون ورژن انگلیسی منو رو میخوان. Sometimes they try to say a couple of phrases in the local language. میگه گاهی اوقات اونها تلاش میکنن که بگن یکی دو تا حالا عبارت رو به زبون محلی، به اون زبون محلی. But they stop making an effort as soon as they discover that the waiter knows a little English. میگه اما اونا اون تلاشی که دارن میکنن رو متوقف میکنن به محض اینکه متوجه میشن اون ویدر یعنی گارسون یه مقدار انگلیسی میدونه. Some Americans who live abroad often spend all their time with other Americans. یه که بعضی از آمریکایی هایی که خارج زندگی میکنن، خارج از آمریکا زندگی میکنن، اغلب میگذرونن کل وقتشون رو با سایر آمریکایی ها. And never learn the language at all. و هرگز هم اون لنگویج حالا اون کشوری که هستن رو یاد نمیگیرن. خب پاراگراف 2 بچه ها تاپیکش Many Americans think so. Okay. D بچه ها I think it's the true option. Motivation is obviously a problem. میگه انگیزه به طور واضح یک مسئله‌ایه. Many Americans think I don't have to learn a foreign language because everyone speaks English nowadays. میگه که بیشتر آمریکایی‌ها فکر میکنن که من مجبور نیستم که یک زبان خارجی رو یاد بگیرم چون هر کسی امروزه انگلیسی رو صحبت میکنه. This is partly true. میگه این تا حدی درسته. In many multinational companies. میگه in many multinational companies, yes. در بسیاری از شرکت های چند ملیتی, for example, برای مثال, employees have to speak English because it is the company's official language of communication. میگه که کارمندا مجبورن که انگلیسی صحبت کنن چون که زبان رسمی اون کامپنی برای ارتباط انگلیسیه. Paragraph 3 Most Americans children only okay. خب بریم ببینیم بچه تاپیک پاراگراف این چیه.
ببخشید. If بچه ها is a good option. The situation in American schools doesn't help either. میگه موقعیت میگه این سیچویشن در مدارس آمریکایی هم به اون صورت کمکی نمیکنه. Most American children میگه بیشتر بچه های آمریکایی only have to learn a language until they are 14 or 15. میگه مجبورن یه زبون رو یاد بگیرن تا وقتی که 14 یا 15 ساله هستن. After that they don't have to continue if they don't want to. نمیدونم درست ترجمه کردم یا نه. میگه بیشتر بچه های آمریکایی فقط مجبورن یک زبان را یاد بگیرن تا وقتی که 14 یا 15 ساله هستن و بعد از اون میگه مجبور نیستن که اون رو ادامه بدن اگر نخوان. Many young people say that they don't want to continue studying a foreign language because it's too difficult. میگه بیشتر افراد جوان young people، منظورش شاید student هاست دیگه، میگن که نمیخوان یاد بگیرن یا نمیخوان ادامه بدن خوندن یه زبون خارجی رو چون که خیلی سخته. It's too difficult. گرامر تو بچه یادتون هست دیگه، بیش از حد سخته. خب بریم سراغ paragraph 4. A newspaper decided. خب بریم ببینیم که تاپیک این چی میتونه باشه. ببخشید. خب B بچه ها میتونه یک آپشن خوب باشه. But what happens when an American tries to learn a new language after leaving school? میگه اما چه اتفاقی میفته وقتی که یک آمریکایی تلاش میکنه یاد بگیره یک زبون جدید رو بعد از اینکه مدرسه رو ترک میکنه یا بعد از ترک کردن مدرسه. ببخشید. A newspaper decided to find out by sending Max, one of its journalists, on an intensive language course. میگه که یک روزنامه تصمیم گرفت که بفهمه این مسئله رو by sending Max، این آقای مکس رو با فرستادن مکس به یک در واقع language course، چی بگیم بچه، دوره زبان فشرده. اینتنسیو یعنی فشرده بچه. ببخشید بچه من چرا صدام میگیره. خب یه بار دیگه بگم. A newspaper decided، یه روزنامه تصمیم گرفت که این رو در واقع بفهمه با فرستادن مکس، یکی از جورنالیست هاش، به یک دوره زبان فشرده. He then had to go to the country and do some tests to see if he could survive in different situations. میگه بعدش اون بایستی میرفت به اون کشور مقصدی که حالا زبونشو داره یاد میگیره و چند تا تست انجام بده و ببینه که میتونه زنده بمونه در یک موقعیت متفاوت. اینم از این. بریم سراغ paragraph 5. I'd like to visit Puerto Rico and Latin America. اوکی. بریم ببینیم بچه تاپیک پاراگرافش چی میتونه باشه. خب C بچه. Max decided to learn Spanish. I'd like to visit Puerto Rico and Latin America in the future. If I go, I don't want to be the typical American who expects everyone else to speak English. میگه من دوست دارم برم به پورتوریکو و آمریکای لاتین در آینده. اگر برم نمیخوام مثل سایر امریکن های معمولی تیپیکال امریکن باشم که انتظار داره بقیه انگلیسی صحبت کنن. He did a 1-month intensive course at a language school in Washington DC. میگه اون یک دوره 1 ماهه در یک language school گذروند در واشنگتن. و paragraph 6 when he's اوکی دیگه آخرین topic sentence که باقی مونده بچه چیه؟ A هست. So what happened after 4 weeks؟ میگه پس بعد از 4 هفته چه اتفاقی افتاد؟ When his course ended, he went to San Juan, Puerto Rico for the weekend to take his tests. میگه وقتی که کورسش تمام شد، اون رفت به سان خوان
در پورتوریکو برای آخر هفته در واقع که امتحانشو بده. A teacher called Nilda met him there and gave him a score out of 10 for each test. میگه یک معلم به نام نیلدا اونو ملاقات کرد و از 10 بهش نمره داد برای هر کدوم از اون تست ها. And then a final score for everything. و در نهایت هم یک نمره فاینال بهش داده برای کل حالا اون پروسه تستی که داشته. این از ریدینگ اون بچه. حالا ادامه این رو ما در قسمت لیسنینگ خواهیم شنید. قبل از اینکه بریم لیسنینگ ببینیم که پارت سی بایستی چه پرسش هایی رو پاسخ بدیم. گفته که read the article again, answer the questions with a partner. What two examples does the writer give to show that Americans are bad at learning languages? میگه اون دوتا مثالی که در واقع گفته که نشون بده آمریکایی ها در یادگیری زبان بد هستن چی بوده. من حالا فعلا میخونم بچه، بعد پاسخ ها رو به صورت نوشته میذارم روی فیلم. Number 2, why does he or she think that Americans aren't motivated to learn languages? میگه چرا اون فکر میکنه که آمریکایی ها motivated نیستن، یعنی انگیزه ای ندارن که مثلا سایر زبان ها رو یاد بگیرن، که زبان ها رو یاد بگیرن. سایر نداشت، من از خودم گفتم. Number 3 میگه what reason do many school children give for not wanting to study a foreign language? میگه چه ریزنی رو بیشتر بچه های مدرسه میگن برای اینکه نمیخوان یک زبون خارجی رو بخونن، برای نخوندن یه زبون خارجی چه دلیلی رو میارن بیشتر بچه های مدرسه. Number 4 میگه که how did the newspaper try to find out if Americans really are bad at learning languages? میگه چگونه یک روزنامه تلاش کرد که بفهمه آیا آمریکایی ها واقعا در یادگیری زبان ها بد هستند اینجوری بگیم. Number 5 why did Max decide to learn Spanish? میگه چرا مکس تصمیم گرفت که اسپانیش یاد بگیره. How did he learn? چگونه یاد گرفت. و number 6 what did he do when he finished the course? میگه وقتی که کورسش تموم شد چی کار کرد. اوکی. این از پرسش ها بچه. حالا پاسخ ها رو دارید برای صفحه میبینید. خب بچه ها بریم سراغ پارت بعدی که در واقع گرامر هست و گرامر have to, don't have to, must و must not و can't. تا اینجا بچه این فعل هایی که اینجا میبینید فعل can't براتون آشنا هست. حالا شاید فعل های دیگه جدید باشه، البته تا جایی که من یادم میاد گفته شده، حالا شاید به صورت غیر مستقیم، ولی امروز به صورت اختصاصی بر روی این گرامر کار خواهیم کرد. ببینیم که کاربرد must, must not, have to, don't have to اینها چی هستش. برای پارت ابتدایی گرامر بچه یک لیسنینگ داده 7.12. اجازه بدین من اینو بزرگتر کنم. خب گفته که listen to Max talking about the test and fill in the blanks. گفته که به این آقای مکس در واقع گوش بدین و این جاهای خالی رو پر کنید. من چند لحظه بچه سکوت میکنم، شما فقط سریع یک نگاه بندازید. پارت اول بچه در مورد تست هست، تستی که بایستی در رابطه با زبان اسپانیش بده اون تست رو، و پارت بعدی در مورد قوانینی هست که بایستی در اون تست رعایت کنه. خب یه چند ثانیه‌ای نگاه کنید بچه‌ها به این قسمت تا من این قسمت رو پلی کنم.
بخشید. خب بریم 7.12 رو با هم دیگه گوش بدیم. There were 4 tests for me to complete in San Juan, Puerto Rico. I had to order a drink and a sandwich in a cafe, ask the price, and understand it. Then I had to ask for directions on the street and follow them. Then I had to get a taxi to a historical building in San Juan. And finally, I had to call somebody and leave a message on their voicemail. There were just 3 rules. You must not use a dictionary or phrasebook app. You must only speak Spanish. And you can't use your hands or mime or write anything down. اوکی این از خب توی قسمت تست میبینید بچه ها نوشته you have to، شما مجبور هستید که چیکار کنید. Order a drink and a sandwich in a cafe, ask how much it is and understand the price. برای قسمت بعدی you have to ask for directions on the street and follow them. برای قسمت بعدی you have to get a taxi to a historical building. و برای قسمت آخر هم که you have to leave a message on somebody's voicemail. در قسمت rules بچه ها ببینید چه فعلی رو استفاده کرده. must و must not رو اومده استفاده کرده، یعنی زمانی که میخواین یه چیزی رو بگین باید و نباید هست. خب توی امتحانش you must not use a dictionary or a phrasebook app. You must only speak Spanish و you can't use your اینجا چی گفت بچه ها؟ hands بچه ها فکر کنم گفت you can't use your hands or mime or write anything down. اوکی این از این. بریم سراغ پارت B. گفته که look at the highlighted phrases، به این عبارت های هایلایت شده گفته نگاه کنید. Which phrases mean، کدوم یکی از عبارت ها این معنا رو میدن. Number 1 do this it's important. کدوم یکی انجام یک کاری رو میگه. خب کدوم یکی بچه ها مثلا must و همین دیگه must دیگه، چون گفته highlighted phrase ها رو نگاه کنید. و number 2 داره میگه که don't do this، این کار رو انجام نده. It's a bad idea. خب must not و can't، کاری که نمیتونید اجازه ندارید انجام بدید. اگه بچه از قبلا یادتون باشه یکی از کاربردهای can این بود که اجازه انجام یک کاری رو داشته باشیم یا نداشته باشیم. اینها رو از کتاب استارتر ما در واقع فعل can رو خوندیم به همراه این کاربردهاش. خب حالا در پارت C میگه که now look at an extract from the article in 2. Does the highlighted phrase mean بخشید گفته که now الان نگاه کنید به یک بخشی که از اون آرتیکلی که الان با هم خوندیم بچه ها گرفته شده. این بخش گفته این بخش رو نگاه کنید و این highlighted phrase کدوم معنی رو میده. معنی one رو داره یا معنی two رو داره. بخونیم اینو. Many Americans think I don't have to learn a foreign language because everyone speaks English. خب حالا این I don't have to معنیش میشه I don't need. بذارید من اینو بزرگتر کنم. خب I don't need to do this میگه احتیاجی ندارم که این کار رو انجام بدم. و number 2 I can't do this من نمیتونم این کار رو انجام بدم. خب number 1 هست بچه ها. don't have to یعنی مجبور نیستم که یک کاری رو انجام بدم. have to یعنی مجبورم. I have to مثلا go there من مجبورم برم به اونجا. I don't have to یعنی مجبور نیستم. حالا بریم صفحه 138. اونجا ما گرامر رو کار خواهیم کرد با هم. خب من اینا رو پارت بچه ها پلی میکنم و توضیح میدم. اولین پارت در مورد have to و don't have to هست. اجازه بدین من این قسمت رو پلی کنم. 13 اوکی. 7.13 I have to speak English at work. She has to get up at 7 every day. We don't have to wear a uniform at this school. He doesn't have to work on Saturdays.
Do I have to buy a grammar book? What time does she have to get up in the morning? خب اول در مورد گرامر have to گفته و جا مثبتش رو ببینید have to و اگر برای سوم شخص باشه has to هست بچه. این ساختار مثبتشه. ساختار منفیش ما بایستی از auxiliary های don't و doesn't استفاده کنیم اگر میخوایم این فعل رو منفی کنیم. We don't have to. He doesn't have to. و میبینید بچه وقتی که doesn't رو استفاده میکنیم has برمیگرده به شکل بیسش. He doesn't have to. Okay. و برای questionش هم که باز auxiliary do و یا does رو استفاده میکنیم که اینها دیگه قوانینی هست که بارها کار شده. خب این از مثبت و منفی و حالا questionش. حالا بریم ببینیم که کاربرد have to و has to و یا don't have to و doesn't have to اینها چی هست. اولین bullet point میگه که we use have to plus verb base form که اون فعلمون هم بچه base formه. میبینید بعد از فعل ها have to مثلا wear has to get up به صورت base form اومده. میگه ما استفاده میکنیم این have to رو به اضافه یک فعل که اون فعل هم چیه بایستی base form باشه. To talk about rules در مورد قوانین و obligations اجبارها صحبت کنیم. Bullet point دوم we use don't have to plus verb to say that there is no obligation or that something is not necessary. حالا don't have to رو بچه زمانی استفاده میکنیم یا doesn't have to رو که بگیم یه چیزی اجبار نیست obligation نیست. همینجا واژه obligation رو هم یاد بگیرید. و یا or یا something is not necessary چیزی ضروری نیست. کاری که ضروری نیست انجام بده. Bullet point 3 میگه we use do or does to make questions and negatives که خب اینها رو گفتم. برای سوالیش از do و does استفاده میکنیم و گفته که این have to و has to رو بچه نمیتونیم کانترکتشون کنیم یعنی به صورت خلاصه بنویسیم I've to go I have to go. Okay. البته بچه تو spoken language ممکنه شما این رو ببینید ولی خب حالا بر اساس grammar گفته که این رو کانترکت نکنید. حالا بریم قسمت بعدی فعل های must not و can't رو توضیح میده. من اینو پلی کنم 7.14 شما جمله ها رو بشنوید. 7.14. You must do your homework tonight. She must clean up her room before she goes out. You must not leave your bags here. You can't bring food into the library. خب اینم از فعل must و must not که گفته که we use must plus verb. must رو هم بچه به اضافه base form میکنیم. مودال هست دیگه که در مورد چی با صحبت میکنیم؟ rules و obligations. خب بچه داشتیم در مورد must صحبت میکردیم که من I had to stop the recording در مورد obligation بچه صحبت کردم. البته از grammar have to در قالب past استفاده کردم در قالب گذشته. مجبور شدم بچه فیلم رو پاز بزنم. خب بریم سریع سراغ ادامه grammar. در مورد must و must not و can't خب گفته که use can't or must not plus base form to say something is prohibited or to state a rule. خب must not و can't رو بچه ها ما زمانی استفاده میکنیم که یه چیزی ممنوع هست بچه ها یا میخوایم بیان کنیم یک رول رو state a rule. مثلا قوانین مدرسه رو میخوایم بیان کنیم، قوانین نمیدونم یه مکانی رو حالا میخوایم بیان کنیم. از این دوتا فعل به صورت منفی استفاده میکنیم و مثبتش هم خب ماسته دیگه. اوکی. bullet point بعدی میگه که the words can't and must not have similar meanings. میگه این دوتا مودال can't و must not معانی مشابهی دارن but can't is more common in speaking. میگه اما can't بیشتر در همین زبان محاوره و speaking رایج هست.
You can also use cannot و همچنین میتونید cannot رو استفاده بکنید. بچه اگر از کتاب استارتر همراه ما باشید و خاطرتون باشه گفتم که can تنها فعلی هست که اگر بخوایم ما به صورت کامل بنویسیم cannot باید به این صورت connected باشه، یعنی can و not رو نباید از هم جدا بکنید. الان نمیدونم بچه درست بگم یا نه، فکر میکنم درس 72 چون این فعل کن رو به صورت ویژه من کار کردم همین هول و هوش درس 72 یا شاید 74 ما در مورد کن به تفصیل سخن گفتیم توی کتاب استارتر. بچه بولت پوینت بعدی میگه the verbs must and must not are the same for all persons. خب فعل must و must not میگه برای همه ضمایر یکی هست دیگه بچه ها، چه سوم شخص، اول شخص، دوم شخص، همه یک جور هست مثل تمامی فعل های مودال. و the verb must is not often used in questions. have to is more common. خب میگه must معمولا در اغلب در فرم سوالی استفاده نمیشه، شکل رایجش have to هست. رایج‌تر اینه که have to بگیم. مثلا میخوایم بگیم من باید این کار رو اینجا انجام بدم، مثلا به جای اینکه بگیم must I take off my shoes میگیم do I have to take off my shoes. خب و ببینیم که در این باکس آخر چی رو گفته. must and have to. ببخشید. خب میگه must and have to are very similar. میگه must و have to خیلی با هم شبیهن، اما have to is more common especially in speaking. اما have to بیشتر میگه رایج تره بچه ها، به خصوص در زبان speaking، در مکالمات. must is often used in official forms, notices and signs. میگه must اغلب استفاده میشه در فرم های رسمی و اعلامیه ها و حالا نشانه ها و اینها. ساین منظورش بچه ها مثلا چی بگیم معادلشو؟ مثلا یه ساینی رو مثلا شاید توی خیابون ببینید یا نمیدونم، حالا خیابون که یک مکانی، حالا مثلا در این موزه نباید عکس بگیرید، از فعل ماست مثلا must not استفاده میشه. قسمت بعدی میگه must not and don't have to. خب must بچه این قسمت رو خیلی دقیق گوش بدین چون شکل مثبتش یعنی must و have to تقریبا شبیه همه، اما شکل منفیش کاملا اپوزیته بچه، اپوزیت هست. بریم بخونیم. must not and don't have to have completely different meanings. میگه must not و don't have to دوتا معنی کاملا متفاوتی دارن. مقایسه کنید. میگه این دوتا جمله رو مقایسه کنید. You must not go. It's prohibited. Don't go. میگه ممنوعه، نرو. وقتی که میگه must not go یعنی نرو، یعنی داره اجبارت میکنه به یک کار، یعنی نهی میکنه به نوعی. حالا جمله بعدی میگه you don't have to go. You can go if you want. میگه مجبور نیستی بری، یعنی یک آپشن به شما میده، میتونی بری میتونی نری. You don't have to. مجبور نیستی، اگه بخوای میتونی بری. اوکی، پس حواستون باشه بچه must و have to درسته که در شکل مثبتش شبیه به هم هستن، اما در حالت منفیش دوتا چیز کاملا متفاوته. اوکی. و impersonal you چیه بچه؟ ضمیر غیر شخصی you چی هستش؟ We often use have to and must with impersonal you. You یعنی people in general. حالا جمله ها رو بذارید بخونیم، روی جمله ها مقایسه کنیم. You have to wear a seat belt in a car. You must not or can't take photos in the museum. خب زمانی که بچه ها میگه که اینو چجوری به پرژن بگم، بذارید بچه جمله رو بچینم. یک قانونی رو حالا شاید میخواد بیان کنه در یه مکانی جایی، این یویی که در ابتداش استفاده میشه منظور شخص شما نیست، شخص اون تک نفر منظور شما نیستید. این پرسونال یو هست، یعنی خطاب به همه افراد هست. یعنی وقتی که شما توی یک ماشین میشینید you have to wear a seat belt، شما مجبورید که
از کمربند ایمنی استفاده کنید. یا مثلا توی یک موزه که هستید you must not take photos. You cannot take photos. خطاب به همه افراد هست، همه افرادی که وارد موزه میشن. منظور از impersonal you این هستش. حالا همین دیگه، چیز خاصی دیگه کتاب بیش از این نگفته، منم بیش از این دیگه توضیح نمیدم. اگه بچه همچنان سوالی داشتید you can ask me، میتونید توی کامنت ها بپرسید. اوکی، بریم حالا سراغ exercise. خب میگه که complete the sentences with the correct form of have to. این بخش رو منحصراً با فعل have to گفته کامل کنید. حالا شکل درستش دیگه ما باید تشخیص بدیم نگاتیو پوزیتیو چیه. خب مثالش رو بخونیم. I don't have to go to school on Saturdays. Okay. Number 1, study very hard. She has. Okay, has to. بچه چون سوم شخص هم هست. Has to study very hard. She has exams soon. Number 2, you buy a ticket. Okay, you have to buy a ticket before you get on the bus. It costs $12 and the machine is over there. Okay. Number 3, your sister. خب این question. Does your sister have to go to Los Angeles for her job interview? یا interview بچه. میگه که خواهرت مجبوره که بره لس آنجلس برای مصاحبه کاریش. Number 4, Mike wear a really ugly uniform at his new school. He hates. Mike has to wear a really ugly uniform at his new school. He hates it. Okay, number 5, get up early tomorrow. Flight leaves. Okay, we have to get up early tomorrow. Our flight leaves at 6:30. Number 6, work today. He has a day off. Okay, Harry doesn't have to work today. He has a day off. میگه هری امروز مجبور نیست کار کنه. امروز در واقع یه روز تعطیله براش دیگه. اوکی. Number 7, can you wait a moment? Make a phone call. I have to make a phone call. و number 8, go to bed. It's only 10 o'clock. Do we have to go to bed? ما مجبوریم بریم بخوابیم. بریم به رخت خواب. It's only 10 o'clock. هنوز ساعت 10. فقط ساعت 10 ها. مجبوریم بریم بخوابیم. اینجوری میتونیم شاید ترنسلیت کنیم. خب بریم سراغ پارت بی. بچه ها گفته که circle the correct form. Check if both are possible. Okay. مثالش we don't have to یا we must not go to school next week. It's a holiday. خب چون holiday هست بچه ها don't have to دیگه مجبور نیستیم. Number 1, you don't have to, you must not cross the road when the traffic lights are red. خب این رول بچه ها پس میشه ببخشید you must not. Number 2, what do I have to? Okay. What do I have to یا what do I must دوتاش درسته بچه ها، ولی حالا طبق چیزی که کتاب گفت در حالت question form مثلا have to common تر هست، رایج تر هست، ولی از لحاظ گرامری دوتاش درسته. Number 3, the concert is free. You don't have to pay. Number 4, we are late for the meeting. دوتاش بچه ها میتونه درست باشه. We have to یا we must go now. Number 5, you don't have to or must not leave the door open. The dog will get out. این یک نهیه دیگه بچه ها. You must not leave the door open. میگه در رو باز نباید باز بذاری. سگ میره بیرون. Number 6, I have to must pay Jane back money she lent me. Yes, دوتاش میتونه بچه ها درست باشه. Number 7, in the US
این هم دوتاشه بچه ها. Number 8 you don't have to, you can't be told to be good soccer. You don't have to be told to be good at soccer. میگه مجبور نیستی قد بلند باشی که توی فوتبال خوب باشی. اوکی. بریم بچه ها برگردیم صفحه 59. اوکی خب این از پارت گرامر بچه ها. بریم سراغ لیسنینگ. لیسنینگ بچه ها در واقع ادامه داستان مکس هست که یک دوره 1 ماهه فشرده گذران برای یادگیری زبان اسپانیایی. حالا رفته به پورتوریکو و میخوایم ببینیم که چه اتفاقاتی براش افتاد، تستش رو چه جوری داد و اینها. خب بریم پارت A ببینیم چی میگه. گفته look at Max's tests again. Max's test again. این apostrophe S تلفظش رو یکم چالنجینگ بکنه. خب which test do you think was the easiest for him? Which do you think was the most difficult? Listen and check your answers. خب این اسکیپ میکنیم بچه. بریم سراغ پارت B. Listen again. گفته دوباره گوش بدین. حالا من پلی میکنم. Mark the sentences true or false. Correct the false sentences. این بخش رو بچه یک نگاه بکنید. پارت B رو در واقع یه نگاه بکنید تا من این قسمت رو پلی کنم. اوکی بریم 7.15 sorry. خب بریم 7.15 yes. خب بریم بچه گوش بدیم. این قسمت true false هست. 7.15. I arrived at the airport in San Juan, Puerto Rico, where I met Nilda. Hola, soy Max. Encantada. Soy Nilda. Nilda took me to my hotel, and that evening we went to eat, and it was time for my first test. I had to order a sandwich and a drink in a cafe, and then ask for the check. I sat down at a table, and I tried to order a soda and a chicken sandwich. Por favor, una refresco y un empanado de pollo. Enseguida. Terrific. The waiter understood me the first time. My pronunciation wasn't perfect, but I got my soda and my sandwich. I really enjoyed it. But then the more difficult part, asking for the check. ¿Cuánto es? 6.90. ¿Cómo? 6.90. $6.90. I understood. Nilda gave me 8 points for the test. I was very happy with that. Next, we went out on the street. Test number 2 was asking for directions and understanding them. We were on a narrow street, and I had to stop someone and ask him or her for the nearest drugstore, una farmacia. I stopped a woman. At first, I didn't understand anything she said. Siga derecho y tome la segunda calle a la izquierda. Hay una farmacia en esa calle. I asked the woman to speak more slowly. Todo derecho y tome la segunda calle a la izquierda. Izquierda. I got it this time, I think. The second street on the left. I followed the directions, and guess what? There was a drugstore there. 7 points from Nilda. Test number 3. I wasn't looking forward to this one. I had to take a taxi to a historical place in San Juan. Nilda wrote down the name of the place on a piece of paper. It was the name of an old fort near the ocean. We stopped a taxi. El Moro, por favor. ¿Qué? ¿A dónde? He didn't understand me. I tried again, but he still didn't understand. I was desperate, so I said, Fort, old, water. Ah, El Morro. Finally,
Nilda only gave me 5 points because I ended up using English. Still, at least I made the taxi driver understand where I wanted to go. And so to the final test. I had to leave a message in Spanish on somebody's voicemail. I had to give my name, spell it, and ask the person to call me back. Nilda gave me the number. It was one of her friends named Lourdes, and I dialed. I was feeling a little nervous at this point because talking on the phone in a foreign language is never easy. Deje su mensaje después de la señal. Buenas noches. Soy Max. Max? M-A-R-X. Por favor, llamarme esta noche. Oh, yes. A las 8:30. Gracias. Well, my grammar wasn't correct, but I left the message. Half an hour later, at 8:30, Lourdes called me. Success! Nilda gave me 8 points. That was the end of my 4 tests. Nilda was happy with me. My final score was 7. I was very happy with that. So, how much can you learn in a month? Well, of course you can't learn Spanish in a month, but you can learn enough to survive if you are on vacation or on a trip. Now I want to go back to Washington, D.C. and try and learn some more. Adios. خب number 1 بچه the waiter didn't understand Max. False. چون که understood. The waiter understood Max. Number 2 the bill was $6.90. True. Number 3 the drugstore was the first street on the left. No, it was the second street on the left. Number 4 the driver understood the name of the fort. وقتی اسپانیش گفت بچه نفهمید. حالا اگر بر اساس اسپانیش گفتنش بگیم میشه false. Number 5 Max made a grammar mistake when he left the voicemail message. Yes, true. Number 6 Max's final score was 8. 8 نبود بچه 7 بود پس این میشه false. Number 7 Max says you can learn the language in a month. No, false. گفتش you can't learn a language in a month but at least you can survive. میتونید اون سیچویشن رو حالا هندلش کنید به اصطلاح. زنده بمونید در اون شرایط، در اون کشور که هستید. اوکی پارت سی ببینیم چی گفته. How well do you think you could do Max for tests in English? What do you have to say? خب این قسمت رو بچه ها یه تمرین هست برای خودتون. گفته که شما چقدر خوب میتونید این 4 تا تستی که مکس در زبان اسپانیش امتحان داد، شما چقدر خوب میتونید اونو توی زبان انگلیسی در واقع اون تست ها رو بدید. What do you have to say? شما چه چیزی رو بایستی بگید؟ Number 1 اگه بخواین اون تست ها رو حالا به زبان انگلیسی بدین، what do you have to say to order a drink and a sandwich and ask the price? همینجا پاس بزنید بچه و جمله‌ای که شما بایستی استفاده کنید برای سفارش دادن یک نوشیدنی یا ساندویچ و پرسیدن قیمتش. Number 2 what do you have to say to ask somebody on the street for directions? For example, the nearest drugstore. زمانی که میخواین آدرس بپرسید این رو چجوری باید بپرسید به انگلیسی؟ Number 3 what do you have to say to tell a taxi driver where you want to go? اون آدرسی که میخواید در واقع به تاکسی درایور بدین که کجا شما میخواید برید. And number 4 what do you have to say to leave a voicemail message that you have called and would like the person to call you back. و اگر میخواین یه پیام صوتی بذارید برای یک شخصی و ازش I would like the person to و به اون شخص بگید که باهاتون در واقع تماس بگیره. این رو چجوری بایستی به انگلیسی بگید؟
بعد از هر قسمت که بچه من خوندم الان 1 2 3 4 بعد از هر نامبر پاس بزنید و بگید که چه جمله هایی رو میتونید استفاده کنید توی این سیچویشن ها. اوکی، بریم سراغ vocabulary and pronunciation. Adjectives plus prepositions. Stress on prepositions. ابتدا در مورد صفت ها به اضافه حرف اضافه یک مطلبی رو بچه ها گفته و بعد اینکه آیا preposition ها میتونن استرس جمله رو بگیرن یا نه. بریم اولین باکس رو بخونیم. گفته که adjectives plus prepositions. Some adjectives برخی از صفت ها are usually followed معمولا دنبال می شوند by certain prepositions با یه سری حرف اضافه خاص. For example, Americans are famous for being bad at learning languages. preposition های for بچه برای adjective famous و at برای adjective bad. Bad at, famous for. It's useful to learn the prepositions with the adjectives. خب این مبحث رو گفتیم بچه ها نه؟ مثلا apologized to someone, afraid of. فکر میکنم اینو کار کردیم توی همین کتاب. نمیدونم چرا الان توی همین کتاب که داریم ولی الان حضور ذهن ندارم این قسمت کار شده یا قرار کار کنیم ولی فکر میکنم کار شده. بریم سراغ part A. Complete the sentences with a preposition from the list. بخشید بچه ها. خب preposition هایی که داریم یکی at هست که 2 بار استفاده میشه. for هم 2 بار. from, in, of هم 2 بار. to و with. خب این قسمت بچه ها listening داره. بذارید فکر کنم سریع ببینم listening رو play کنیم یا نه. خب من listening رو ترجیح میدم بچه ها play کنیم چون قسمت pronunciation هست بهتره که listening رو play کنم. چند بود؟ 7.16. اوکی. خب بریم نمبر 1. اوکی. 7.16 Languages 1. Do you think you're good at learning languages? 2. Is there anything about learning English that you're bad at? What? 3. Do you think listening to pop music is good for your English? Why not? 4. Are you afraid of going to places where you don't speak the language? Why not? 5. What English-speaking countries are you most interested in? Why? Tourism. 6. Which towns or cities in your country are full of tourists in the summer? 7. What tourist attractions is your country famous for? 8. Are people in your country usually nice to tourists? 9. Do you get angry with tourists who don't try to speak your language? Why not? 10. Are people in the big cities very different from people in the rest of the country? خب این از پاسخ‌ها بچه‌ها. حالا اینجا تاکیدش توی قسمت بعدی در واقع میگه که listen to questions 1 and 2 and 3 and 7 again. این 4 تا پرسش رو دوباره حالا من پلی میکنم اینا رو دوباره میخونه و in which questions are at and for A. stressed B. unstressed. میگه که تو کدومی که از این 4 تا جمله at و for روشون استرس قرار میگیره یعنی محکم تلفظ میشه و توی کدوم جمله ها آن استرس هست. حالا من این قسمت رو پلی میکنم و بعدش توضیح میدم در موردش و بعد هم در مورد اسپیکینگ. 7.17 رو گوش بدیم با هم. 7.17 1. Do you think you're good at learning languages? Oh, sorry. 2. Is there anything about learning English that you're bad at? What? 3. Do you think listening to pop music is good for your English? Why? 7.
What tourist attractions is your country famous for? خب number 1. Do you think you're good at learning languages? Number 2. Is there anything about learning English that you're bad at? What? خب این دوتا بچه ها prepositionش چی بود؟ at بود. Good at learning, bad at. تو کدومش بچه استرس دار بود؟ توی number 2 stressed بود. اوکی و number 1 unstressed بود. یعنی at توی number 1 unstressed توی number 2 stressed. Number 3 prepositionش چی بود؟ for. Do you think listening to pop music is good for your English? Why or why not? و همچنین number 7 هم for بود. What tourist attractions is your country famous for? توی number 7 بچه ها for stressed هست و توی number 3 stressed نیست، یعنی unstressed هست. حالا اگر به همین 4 تا جمله بچه ها دقت کنید یه قانونی میتونیم از توش در بیاریم. اون preposition هایی که میاد آخر جمله میتونه استرس در واقع استرس بگیره، یعنی محکم تلفظ بشه. اون prepositionی که میاد آخر جمله، مثلا مثل number 2 و number 7. What tourist attractions is your country famous for? اما توی number 3 اینو ضعیفتر تلفظ کرد. Do you think listening to pop music is good for your English? Why or why not? اوکی، این از بخش pronunciationمون. این قسمت بچه ها پرسش ها از number 1 تا number 10 در واقع دقت کردین که همش question بود. حالا این قسمت رو من میخوام که شما تبدیلش کنید به یک تمرین اسپیکینگ بسیار عالی. پرسش ها رو میپرسید و پاسخ میدین و خب صداتون رو ضبط میکنید و همین دیگه. و ضبطی که و در واقع اون ریکوردی که انجام دادین بچه حتما گوش میدین، نه یه بار بلکه چند بار، و خودتون تلاش میکنید که مشکلاتی که به نظر خودتون در واقع مشکل هست رو پیدا کنید. یه ریکورد بعدی اونها رو تکرار نکنید و در پایان هم اگر پرسشی هست میتونید حتما در قسمت کامنت ها بپرسید. اوکی، این از این هم پایان بخش 7C. تا جلسه بعد همتون رو به خدای بزرگ میسپارم بچه ها. Have a great time. I'll see you soon.